میدونید که ما در هفته بسیج قرار داریم، ضمن تبریک و گرامی داشته این هفته دو مهمان رو دعوت کردیم در این بخش که ما رو همراهی میکنن. جناب آقای دکتر علی باقر طاهری نیا همراه ما هستن، ایشون استاد تمام دانشگاه تهران و معاون علمی دانشکده ادبیات و علوم انسانی هستن. خیلی خوش آمدین جناب آقای دکتر طاهری نیا، از این کمره ما هستیم، خوشحالم. و آقای محسن همتی چگینی هم مهمان دیگر ما هستند، دانشجوی دکتری معدن در دانشگاه تربیت مدرس. جای همتی به شما هم سلام عرض می‌کنم، خوش آمدید. بحثی که می‌خوایم بکنیم بحث جایگاه علم هست در بسیج و بله. شاید این رو بشه گفتش که در یک دوره‌ای تقریبا دانشگاه‌های ما در دوران جنگ، در این حال که یک دوره‌ای رو به عنوان دوران انقلاب فرهنگی سپری کردیم، بعد از اون دانشگاه تمام وقت فعال بود، دانشجویان حضور داشتن و من اینجا مهمانانی رو داشتم که همه رزمنده ها و ایثارگران دوران جنگ بودن و میگفتن ما میومدیم توی ترم درسمون رو میخوندیم، گاهی اوقات با هماهنگی استادمون حتی اون ترم رو میرفتیم، زمان امتحانات برمیگشتیم، گاهی اوقات حتی امتحانات رو هم همونجا میدادیم. توی بعضی از مقاطع تحصیل این اتفاق میافتاده. حالا اون دوره دوره‌ایه که سپری شده و اثراتشه که به ما کمک میکنه و درس‌هایی که از اون دوران گرفتیم. به من کمک بکنید و بگید که امروز نقش بسیج در علم چه هست. بسیار خوب، اجازه هست جناب چگینی؟ خواهش میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم، خدمت شما و بینندگان خوب برنامه عرض ادب و ارادت دارم. اگر اجازه بفرمایید به پاس گرامی داشته هفته بسیج من دو سه جمله راجع به خود مقام بسیج عرض میکنم، ولی سریع عبور میکنیم. ما در وصف بسیج کلید واژه هایی که به کار میبریم رشادت و ایمان و اخلاص و ایثار هست. این کلید واژه های زیبا یعنی اینکه بسیج مظهر زیبایی هاست. این یک. ما در توصیف بسیج به خودباوری و مقاومت تکیه میکنیم و خودباوری و مقاومت دستاوردهای انقلاب هستند. بخش قبلی برنامه شما نمونه ای از خودباوری بسیجی و تفکر بسیجی بود. پس بسیج مظهر دستاوردهای انقلاب هم هست. نکته سومی که من در تعریف بسیج خدمت شما و بینندگان عرض بکنم این است که بسیج شبکه‌ای است از انسان‌های توانمند و توانمندترین شبکه انسانی در کشور هست. بنابراین میشه گفت بسیج اساره توانمندی‌های کشور هست. بسیج مشتمل بر کسانی است که در حوزه‌های مختلف تخصص‌های مختلف دارن و در عرصه‌های مختلف کارآمدی‌های متفاوت دارن. ولذا بسیج هم مظهر زیبایی هاست، هم مظهر دستاوردهای انقلاب هست و بسیج مظهر در حقیقت رشادت ها و ایثار ها و زیبایی های حاصل انقلاب اسلامی است. اینکه فرمودید امروز بسیج چه میکنه و مأموریت بسیج در این عصر چه چیزی هست، امام راحل علم به طور مشخص، بله امام راحل وقتی فرمودند که بسیج شجره طیبه است، شجره طیبه یعنی اینکه برای هر زمان محصول خاص خودش رو داره. در دفاع مقدس بسیج مجاهد فی سبیل الله در تراز بالا بود، اون در عرصه جهاد بود مقابل دشمن. امروز نیاز کشور چیز دیگری است و بسیج چون شبکه‌ای است از توانمندی های جامعه اسلامی ما، در این شبکه متخصصین حضور دارن و لذا نیاز امروز که مجاهدت علمی هست، که جهاد علمی هست، بسیج در عرصه جهاد علمی میداندار هست. ببینید ماهیتاً مأموریت بخش‌ها و قشرهایی از بسیج کار علمی است، مثل بسیج استادان، مثل بسیج دانشجویان، مثل بسیج پزشکان. اقشاری هستند به عنوان متخصصین که مستقیماً مأموریت کار علمی دارن ماهیتاً، و البته بخش‌های دیگر بسیج باز بالعرض کار علمی انجام میدن. ما در بسیج اساتید و در بسیج متخصصین ساختارهای مختلفی برای کار علمی تعریف کردیم. پژوهشکده‌های مطالعات و تحقیقات بسیج داریم. در زمره در واقع بسیج مستضعفین بسیج علمی، پژوهشی و فناوری تعریف شده. بسیج امروز تشخیص داده به تأسی از ندای رهبر فرزانه انقلاب در عرصه مجاهدت علمی باید برای تولید علم مبتنی بر نیازهای بومی تلاش بکنه. ولذا افتخار میکنیم که بسیج تولید علم را بر مدار حکمت انجام میده. این نکته مهمیه. تولید علم منهای حکمت یعنی سپری کردن دوره زمانی نسبتاً طولانی برای تولید علم و بعد از مدتی به این نتیجه برسیم که تولید علم در این حوزه اولویت نداشته. نقدهایی که ما امروز به تولید مقالات داریم
و در محافل مختلف مطرح میشه، تولید مقاله ایدئال نیست، برای ما مطلوب نیست، ناظر به همین هست که مطلوب هست ولی پایان راه نیست. درود بر شما، پایان راه نیست، واسطه است. ایده تا به پدیده و محصول تبدیل بشه واسطه هایی داره، یکی از اون همون واسطه ها تولید مقاله است. ولی حساب تولید علم حکیمانه شعار بسیج هست. بسیج معتقد هست تولید علمی داشته باشیم که نیاز بومی ما را برطرف می کند، تولید علمی داشته باشیم که آرمانهای انقلاب را تقویت می کند. ما در حوزه بسیج اساتید مقوله های مثل پیوست نگاری فرهنگی یک حوزه تخصصی علمی هست رو تعقیب می کنیم، به این معنا که یک پروژه فنی، صنعتی، کشاورزی تالیتل ها و تبعات فرهنگی اون رو هم مطالعه بکنیم. به عنوان مثال احداث آزادراه‌های بین شهرهای مختلف بدون توجه به آثار مثبت یا منفی اجتماعی کاری است که بعداً ممکنه در واقع منجر به پشیمانی بشه. این ازش تعبیر می‌کنیم به پیوست نگاری فرهنگی. رهبر معظم انقلاب فرمودند هر اقدامی باید در این کشور یک پیوست فرهنگی داشته باشه، یعنی بدون توجه به آثار مثبت یا منفی فرهنگی قدم برداشتن موجب پشیمانی خواهد شد. ما در زمره بسیج اساتید تحت عنوان حلقه های علمی ساختاری تعریف کردیم که دو تا ظرفیت استادان و دانشجویان رو با هم گره زده. استاد ما سرتیم و بدنه اونها دانشجویان و دانشجویان عمدتاً تحصیلات تکمیلی هستن. ما امروز خدمت شما هستیم، من در کسوت عضو هیئت علمی، جمعای چگنی در کسوت یک دانشجو. نمونه است از حلقه علمی. حلقه علمی گروهی است که به واسطه حضور استاد و دانشجو اولویتشون انجام کار علمی اولویت دار برای کشور هست. همینطور دکتر دانشجو، مبتنی بر نیاز کشور. آقای همتی، ما حدود 3 دقیقه 3 دقیقه خورده زمان داریم و میخوام صحبت‌های شما رو هم بشنوم اگر که مطلبی هست. سلامت باشین. خدمتتون عرض کنم که همینطوری که آقای دکتر فرمودن، حلقه‌های علمی در حقیقت پل ارتباطی بین بسیج اساتید و بسیج دانشجویی است. تعدادی از دانشجویان معمولاً مقاطع تحصیلات تکمیلی هستند که در این جلسات زیر نظر بسیج اساتید و یک استادی از بسیج اساتید قرار دارن و کار خودشون رو شروع میکنن. خب ببینید، این جلسات معمولاً علاوه بر جلسات مرسوم در دانشگاه‌ها و محیط‌های آکادمیک است و باعث میشه که زمان بیشتری دانشجو و اساتید در راستای علم و در راستای تولید علم تلاش بکنن. همچنین این جلسات باعث ایجاد یک رابطه عاطفی بین استاد و دانشجو میشه. ببینید، کلاس‌های درس محلی برای یاد دادن و یادگیری مطالبی است که از پیش نوشته شده، ولی در این حلقه‌های علمی جایی به وجود میاد که یک رابطه عاطفی و دوستانه وجود داره و جایی برای اندیشه در مورد ماحصل و نتیجه اون کارهای علمی که انجام شد. این حلقه اندیشه در حقیقت ارتباط دهنده علم با نوآوری و خلاقیت هست. شما همینطوری که آقای دکتر فرمودن، وقتی نگاه میکنید میبینید نتیجه این حلقه های علمی تولید اختراعات و نوآوری هایی است که در بحث های مختلف گرایش های فنی و غیر فنی ایجاد شده. ما در دانشگاه خودمون هم نتیجه این حلقه های علمی مقالات معتبری بوده که چاپ شده در به هر حال ژورنال های معتبر جهان و همچنین ثبت اختراعی بوده که انجام دادیم و این مواصل این حلقه علمی است که بین بسیج اساتید و بسیج دانشجویی به وجود زنده باد. من یکی دو تا نمونه مثال بزنم در تکمیل فرمایش جناب چگنی. ببینید، حلقه های علمی ما که ساختارشون رو معرفی کردیم کارهای قشنگی انجام داد. من یکی دو تا نمونهش عرض میکنم، بینندگان اگر خواستن تفصیلش رو بشنون باید اون در واقع مسئول پروژه خودش حضور پیدا کنه. یکی از کارهای قشنگی که دوستان ما انجام دادن و در مرحله نیمه صنعتی هست، میتونم به سایت شما مراجعه بکنم، بسیج اساتید یا بسیج دانشجویی، سایت حلقه های علمی به طور مشخص پس اینا رو به تفسیر بسیار. داره علمی بسیج اساتید دات آی آر. نانوکود ارگانیک تولید کردن دوستان ما. نانوکود ارگانیک باعث شده که در واقع هم اجزایش در مقیاس نانومتریک تهیه شده، به لحاظ کیفیت محصول، به لحاظ طعم و مزه و به لحاظ کمیت بسیار توجیه علمی و اقتصادی داره. این یک مثال. مثال دوم، نانو سیمان دوستان ما در حلقه علمی تولید کردن. این نانو سیمان به لحاظ این که در واقع در مقیاس نانومتریک تهیه شده، عمر بالا داره، جذب آب پایین داره و فرسایش خیلی محدود و اندک داره. دستگاه دوستان ما در به عنوان نمونه محصول تولید کردن. به عنوان مثال سوم، دستگاه اندازه‌گیری تخلخل. ببین، در گروه علمی که در حوزه فنی کار کردن می‌فرمان که یک سنگی که ما می‌بینیم، این سنگ همه اجزایش سنگ نیست،
حفره های خالی داره. ما میخوایم حفره های خالی یک داخل یک سنگ رو اندازه بگیریم. میزان مقاومتش رو در نهایت میشه حد زد. به طور طبیعی تو حوزه‌های مختلف این معنا پیدا میکنن. دستگاه اندازه‌گیری تخلخل در واقع ایجاد کردن. تولید ملکه زنبور عسل سازگار با محیط زیست، نمونه محصول هایی که حلقه های علمی ما مبتنی بر این توانمندی هایی که وجود داره انجام شده، یا در واقع سیستم آبیاری زیر سطحی تحت فشار که موجب مدیریت در واقع اقتصادی مصرف آب خواهد شد. این نمونه هایی است که در حوزه های حلقه های علمی ما کار کردن و در حوزه علوم انسانی و در حوزه هنر و معماری و شواهد مثال بسیار زیادی هست. نکته جالب شاید تعریفی اینه که با اینکه حضرت عالی توی حوزه ادبیات علوم انسانی با عبارت علمی هستی، بله، از اون ور داشتم می‌دیدم که همه این تکنولوژی ها رو با اینکه خیلی مهندسی و مارشته های دیگه هم هست که حالا شاید با علوم انسانی مرتبط نیست، به خوبی هم داشتین توضیح میدادین. برای سپاسگزارم از شما. 10 سال ادبیات خوندم ولی 15 سال مدیریت کردم، اینها رو از دوستان فنی و کشاورزی یاد گرفتم. زنده باد. متشکرم از شما از اینکه ما همراه ما بودین جناب آقای دکتر طاهرنیا و انشاءالله آقای دکتر محسن نعمتی چگینی که به زودی انشاءالله دکترای خودشون هم دریافت بکنیم و بتونیم به کشور خدمت بکنیم. خانم آقایان، با گرامی داشت مجدد هفته بسیج برنامه طلوع ادامه میدیم.